سلام عرض می‌کنم خدمتتون. با جلسه 26 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. در این جلسه قراره با هم آموزش ببینیم چطوری یک میز رو در محیط فامیلی ترسیم کنیم. این میز رو بهش این سری آیتم هایی بدیم که پارامتریک بشه و بعد اون رو بیاریم تو پروژه و در حقیقت تغییرات رو در آیتم هایی که پارامتریک کردیم ایجاد کنیم تا شما مشاهده کنید. قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم ازتون خواهش می‌کنم اگر ما رو از کانال یوتیوب دنبال می‌فرمایید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما لایک فرمایید و اگر ما رو از آپارات دنبال می‌کنید حتما روی دنبال کردن کانال و لایک کردن ویدیوهامون کلیک کنید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش ها باشید. خب خیلی ازتون متشکرم. شروع میکنیم این جلسه رو. طبق معمول من پاورپوینت رو باز کنم. بله، دوره آموزش رویت معماری جلسه 26 ترسیم یک میز در محیط فامیلی. خب یک میز رو میخوام بکشم. این روندش توضیح داده شده اینجا. ترسیم پایه ها، ابعاد بین پایه ها رو بزنیم، میز رو وصل کنیم به پایه هامون و خدمتتون عرض کنم که تغییر سایز رو بدیم به لبه میز و اندازه گذاری بین رفرنس لاین ها. خب من برای اینکه شروع وارد رویت میشم روی فامیلیز نیو رو میزنم و از اینجا میام و متریک جنریک مدل رو انتخاب میکنم. خب الان در صفحه رفرنس لاین هم قرار دارم. به دید بک میرم. قبل این آموزش ها رو دیدید در جلسه گذشته و اینجا اگه بخوایم یه چیز شکلی رو اینجا ترسیم کنیم و یه رفرنس لاین رو براش تعریف کنیم. من میخوام ضخامت میزم رو با اینجا ضخامت میزم رو تعریف کنم. خب من اینو یه اسم بشینم با دات رف و وارد نمای تاپ هم میشم، همون رف لولم. در اینجا هم چند تا رفرنس لاین تعریف میکنم. یه دونه به این شکل، اینو از رو خود این کپی میگیرم، میرورش میکنم و یه دونه هم به این شکل رفرنس پلن هست. لاین گفتم اشتباه بهتون گفتم، رفرنس پلن و به این شکل. بهتر اینم با میرور بیارم، بهتر اینم میرور میکنم. خب حالا میام اینجا ابعاد بین اینها رو میزنم به این شکل، به این شکل کلیک کنم. این EQ رو فعال میکنم. به توضیحات کامل این قسمت من فقط دارم ترسیم یه میز رو میگم. این EQ چیه اینا همه رو بهتون به جاش توضیحاتش رو میدم. فقط میخوام فعلا ترسیم میز رو بیشتر کارمون با رفرنس پلن هاست توی این دو جلسه، یعنی این جلسه و جلسه آتی. خیلی بحث این که حالا اینا چیه رو ندارم. یه دونه اینجا دوباره اندازه گذاری میزنم و EQ رو فعال میکنم. یک اندازه هم از اینجا به اینجا میزنم و اینجا میذارم. یک اندازه هم از این ور به این ور میزنم و اینجا میزنم.
خب حالا میام محیط کاریمو اون باترفی که تعریف کردم رفرنس پلن اون رو انتخاب میکنم و در این قسمت من اکستروژن رو میزنم، مستطیل رو انتخاب میکنم، اینجا یک مستطیل رو ترسیم میکنم، از چهارور قفلش کنم به رفرنس لاین هایی که دارم، قفلش کنم به این رفرنس لاین های مادر. خب یه فینیش میزنم، میام اینجا توی بکم در حقیقت این رو از روی رفرنس لاین من ترسیم کرد، فقط میخوام بیاد به این رفرنس لاین بچسبه. برای این کار الاین رو میزنم، رف رو انتخاب کنم، بالای ضخامت میزم رو انتخاب کنم، بیاد اینجا و قفلش کنم به این یکی رفرنس لاین. برمیگردم تو رف لول، دو تا کار انجام دادم. یعنی برای این اندازه گذاری که اینجا انجام دادم یه اس تعیین میکنم، میگم مثلا این هستش طول میز من و لن کافیه، اوکی میکنم و این هستش کجا رو کلیک کردم عرض میز من به این شکل. خب طول و عرض میزم مشخص کردم ابعادش رو، حالا خب پایه های میز رو بکشم، باز مجبورم براش رفرنس پلن تعریف کنم. رفرنس پلن رو یه دونه بذار رنگ رفرنس پلن رو عوض کنم که متوجه بشی اینا رو برای پایه های میز میخوام ترسیم کنم. اینجا توی منیج آبجکت استایل انوتیت آبجکت میگم اینا خیلی مهم نیست، نمیخوام اینا رو یاد بگیرید، اینا فقط برای اینه که من میخوام فقط شما آموزش میزه رو بدیم برای رفرنس پلن ها. رد رو انتخاب میکنم برای رنگش رنگ قرمز دارم، اسمش رو رد گذاشتم، رنگش هم قرمز و نوع خطش هم پترنش رو روی الاینینگ لاین گذاشتم. اپلای اوکی میکنم و اینجا یه ریفرنس پلن اینجا توی ساب کاتگوری اضافه نشده، من برگردم یه بار توی منیجم آبجکت استایل. خب ما رو این باید کلیکی کردم اوکی و اینجا روی قرمز اوکی و الاینت لاین. خب حالا اگر بیام اینجا ریفرنس پلن اینجا تو ساب کاتگوریم رد رو دارم، یه خط میکشم، یه خط هم این مقدار کنارترش، حالا مثلا 10 تا کنارترش، چون توی 20 تا بگیری هیچ قاعده ای نیست، میکشم. دو تا رفرنس پلن دارم، اینها رو میرورش رو هم اونور میکشم، دوباره دو تا رفرنس پلن هم اینور میکشم، یه دونه به این شکل، یه دونه مثلا فاصله رو مثلا 10 میدم به این شکل. این دو تا رف رو میبرم توی ساب کاتگوری ردم میذارم و این دوتا رو هم کپی میرور میکنم. حالا میام اینجا یه سری اینجا قراره این بین این 4 کنجه پایه میز من، اینجا پایه میز من، اینجا پایه میز من، اینجا پایه میز من قرار بگیره. میخوام پایه میز رو پارامتریک کنم، اندازه میزنم، میگم از اینجا تا اینجا، از اینجا تا اینجا، از اینجا تا اینجا و از اینجا تا اینجا.
این 4 تا رو انتخاب میکنم، مثلا یه استی بهشون میدم، اینجا مثلا میتونه ارز پایه باشه. و اینجا یک فاصله از لبه میز انتخاب میکنم، میگم این یه فاصله داره تا اینجا، اینم یه فاصله داره تا اینجا، درسته؟ اینم یه فاصله داره تا اینجا، اینم یه فاصله داره تا اینجا. خب من اینو یک بار دیگه بزنم، بعد بهتون توضیح میدم چرا تو جلسه آتی اینو میفهمید چرا من یه بار دیگه زدم. خب ابعادام که مشخص شد، فاصله از لبه انتخاب میکنم، اصلا هستشو میذارم فاصله از فاصله پایه ها. خب حالا میام پایه ها رو ترسیم میکنم، گفتیم از اینجا تا اینجا، اینو 4 تا قفلش رو میزنم که به 4 تا رفرنس لاینش قفل بشه. دوباره این پایه رو ترسیم میکنم، 4 تا قفلش رو میزنم، این پایه رو ترسیم میکنم و 4 تا قفلش رو میزنم، و این پایه رو ترسیم میکنم و این 4 تا قفلم میزنم. خب الان 4 تا پایه من قفل شد. میام تو بکم پایه هامو ببینیم. خب پایه ها اینجاست، اینا ایراد داره چون پایه من اصلا اینجا نباید باشه، پایه من باید از اینجا شروع شه بیاد به اینجا برسه. خب برای اینکه این ایراد رو من برطرف کنم باید چیکار کنم؟ پایه های من الان خب یکی از کارهایی که میتونم بکنم اریک ورکپلاین رو بزنم، اینو بزنم روی رف لول، پایه آمدن این پایین، قبلا بهتون اینو توضیح داده بودم. حالا پایه باید بشستم به زیر میز دیگه، اینو الاین میکنم، مقصد رو میگیرم، مبدأ رو میزنم و پایه هم چسبیدم به زیر میز. حالا اگر بریم الان تو ویو، یه میز ترسیم شد با 4 تا پایه، درسته؟ حالا من این میز رو میخوام ببرم توی یه پروژه، یا باید سیوش کنم که خب سیوش کنیم میبرم توی یه را دیگه داره لودین پراجکت رو بزنم. وقتی میزنم که اصلا پروژه بازیست که من بخوام رو توش لود کنم، ولی اگه مثلا 10 تا پروژه باز داشته یا تو کدوم پروژه من اینو لودش کنم. خب حالا لودین پراجکت رو باید چیکار کنم؟ باید یه پروژه باز کنم، فایل نیو پراجکت، نمیخوام میتونستم سیوش هم بکنم ولی الان میخوام یه ذره ببرمش تو پروژه. سیو قبلا بهتون گفتم دیگه، چیزی نداره. از اینجا انتخاب میکنم، لودین پراجکت رو میزنم، میز و اوورد میذارم اینجا. حالا اینکه براتون قشنگ مشخص‌تر بشه دیواری هم اینجا من بکشم که چیز شه. بریم تو محیط تیریدی مون، این الان میز ما درسته؟ شیدش هم میکنم که معلوم باشه. حالا این میز رو انتخاب میکنم، بیام تو ادیت تایپ این میز، ببین یه دیسکال دارم که فاصله پایه ها از لبه میز بود، یه دونه عرض پایه ها رو دارم، یه دونه طول میز رو دارم، یه دونه عرض میز رو دارم. اینا رو ما تعریف کردیم براش. الان من اگر اینو بکنم 0 اوکی کنم، ببین پایه های من اومدن چسبیدن به لبه، درست شد؟ اگر بیام
دوباره میز رو انتخاب کنم، ادیت تایپ رو بزنم، عرض پایه ها رو مثلا بکنم 20. به این پایه های من بزرگ شدن. اگر بیام طول میز رو بکنم 5 متر، طول میزم بزرگ شد. اگه بیام عرض میز رو بکنم 3 متر، دو میذارم که خب ببین یه دونه ارور به من میده به خاطر پایه های میزم بود که روی صفر بود. حالا من برگردونم که اونو تو جلسه بعدی بهت نشون میدم چجوری درست کنی که سر این رو هم به شما ارور نده که مثلا عرض میزتون میخوای بکنید 2 متر میتونه عرض اینطوری شد. اون پایه بود که من الان درستش کردم و مشکلش رو حل کردیم تو عرض میزم. خب اینم از عرض میزم. حالا دیدید که شما یه میز ساختید کاملا پارامتریک، یعنی پایه هاشو میتونی عوض کنی، قطر پایه هاتو میتونی عوض کنی، طول میزتو عوض کنی، فاصله از لبه رو میتونی عوض کنی و خیلی از آیتماش حتی میتونستیم یه سری آیتمای دیگه هم تغییرات توش ایجاد بکنی. در جلسه آتی میخوام به توضیح بدم که چطوری میتونی این فامیلی که ساختی رو توش تغییرات ایجاد کنی و این تغییراتی که ایجاد میکنی چه انواعی برای تو پیش میاد، چه یعنی اتفاقاتی برای تو میفته توی این تغییراتی که ایجاد میکنی، چون چند تا پیغام به شما خواهد داد که اونا خیلی مهمه و باید یاد بگیرید. و در حالت بعدی میخوام بهت بگم که چرا رفرنس پلن ها رو کشیدیم، چه کاربردی برای ما داشت و با اون رفرنس پلن ها و کاربردشون هم آشنا بشید. خب امیدوارم استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. اگر سوالی نکته هست توی پایین صفحه برای من کامنت بذار دقیقا زیر همه ویدیو و امیدوارم که ویدیو ما لایک کنید، کانالمون هم سابسکرایب کنید. ازتون متشکرم. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.